سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدین. بریم با هم یک کیک اسفنجی نرم و لطیف و فوق‌العاده خوشمزه درست کنیم. یک کیک ساده اسفنجی که میتونید مثل من کشمشی هم درستش کنید. این کیک ساده وانیلی بافت فوق‌العاده‌ای داره و خیلی راحت و سریع آماده میشه. مواد لازم: آرد 2 پیمانه یا 250 گرم، شیر نصف پیمانه که اگه به جای پیمانه از این لیوان دسته داره استفاده میکنی شیر رو یک کوچولو کمتر از نصف لیوان در نظر بگیری. شکر داریم 1 پیمانه یا 200 گرم. روغن مایم دقیقاً به اندازه شیر یعنی نصف پیمانه است. 3 تا تخم مرغ درشت، 1/4 قاشق چایخوری وانیل و 1 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر. دوستان عزیزم، قبل شروع کار حتما مواد حدود نیم ساعت بذارین خارج یخچال تا به دمای محیط برسن. خب برای شروع کار داخل یک کاسه تمیز یا مثل من داخل الک آردو بریزین و بهش بیکینگ پودر رو اضافه کنین و با هم مخلوطشون کنین. خب حالا مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو دوبار الک کنین و بذارین کنار. من قبل اینکه کیکم رو آماده کنم قالبم رو با یه مقدار خیلی کم روغن چربش میکنم و روغن اضافیش رو میگیرم. و کاغذ روغنی میندازم که کیکم به راحتی بعد پخت از قالب جدا شه. خب این از قالبم، میذارمش کنار که بعد آماده شدم مایه کیک رو سریع بریزمش داخل قالبم. فرمم با دمای 175 درجه سانتیگراد روشن میکنم که گرم شه. و برای درست کردن کیکمون داخل یک کاسه تمیز تخم مرغ رو میشکنم. وانیل رو اضافه میکنم، بهش شکرم اضافه میکنم و با همزن دستی یا همزن برقی حدود 5-6 دقیقه میزنم تا کرم رنگ و کشدار و حجیم شه. دور ظرفم 1-2 بار خوب تمیزش کنید و موادتون رو با لیسک مخلوط کنید که کیکتون بعد پخت بوی تخم مرغ نده. خب من موادم رو خوب با همزن زدم. ببینید چقدر حجمش بیشتر شده. حالا به شیر و روغن رو اضافه میکنم و حدود 30 ثانیه دیگه میذارمش که موادم خوب با هم مخلوط شن. و بعد اینکه موادم خوب با هم مخلوط شدن همزنم رو میذارمش کنار. نصف مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو الک میکنم رو موادم و یکم همش میزنم. لازم نیست که فعلا خیلی همش بزنیم. حالا بقیه آرد و بیکینگ پودر رو بهش اضافه کنیم و خوب مخلوط کنین که مایه کیک کاملا یک دست شه. در حدی همش بزنین که آرد و موادتون خوب مخلوط شه و گوله گوله نمونه. خب مایه کیک آماده شده رو میزمش داخل قالبم. من چون قالبم یکم کوچیکه کاغذ روغنی رو خوب برشش نزدم. شما از قالبی استفاده کنین که حدوداً 1/3 خالی بمونه که بهترین نتیجه رو بگیریم. خب حالا قالبم رو چند بار به سطح میز میکوبم که حبابای داخل کیکم خارج شن. من روی کیکم چند تا کشمشم میذارم که اختیاریه. میتونیم برای تزیین از خلال بادوم یا پودر نارگیل یا خلال پسته هم استفاده کنیم. خب حالا میذارمش داخل فری که حدوداً 1 ربع گرم شده تا با دمای 175 درجه سانتیگراد حدود 40 دقیقه تا نهایت 50 دقیقه بپزه.
بعد اینکه کیک پخت اجازه بدین از داغی بیفته و بعد برشش بزنین و قبل اینکه از فر خارجش کنین با یه سیخ چوبی تست کنین. اگه سیخ تمیز بیرون اومد یعنی کیک پخته. در غیر این صورت بزنین کیک تو فر بمونه تا کاملا بپزه. خب بعد اینکه کیک از دم افتاد کاغذ روغنی رو ازش جدا کنین و برشش بزنین. این کیک وانیلی فوق‌العاده خوشمزه و خوشبافت و خیلی عالی پف میکنه و حجم میگیره. امیدوارم شما هم این کیک خوشمزه رو درستش کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستان عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.